چیزی سفارش میدی؟ بابا میخواد شکایت کنه. تو چی؟ من اینو نمیخوام. پس تو چی میخوای؟ طلاق. نمیخوام پام به دادگاه باز بشه. پس بهتره که طلاق توافقی بگیریم. خب اما فکر کنم خبر بده. و اگه بگم نه چی؟ پس در این صورت منم مجبورم ازت شکایت کنم و حرف بابامو قبول کنم. رباب لطفاً به حرفم گوش بده. رباب لطفاً بذار یه چیزی بهت بگم. لطفاً خواهش میکنم رباب. من خیلی ازتون متنفر. در رباب خواهش میکنم حداقل تو یکی به من اعتماد داشته باش. بگو من میتونم همچین کاری بکنم. آخه کاش هیچ وقت با چشمای خودم نمیدیدم. کاش اشر. رباب خواهش میکنم، قبلا بهت گفتم یکی این وسط دشمن عشقمونه. رباب اون نامه ها رو فراموش کردی؟ فراموش کردم. همه چی رو فراموش کردم. شما، عشق به شما، اون نامه ها، همه چی رو. حتی میخوام این حس تنفر رو هم فراموش کنم، چون تنفرم یه نوع حس دیگه، مگه نه؟ حتی نمیخوام این حس هم داشته باشم. زودتر از اینجا بریم لطفاً. ببین رباب من نمیخوام کسی منو با شما ببینه و اتفاقی که برای راضیه افتاد برای منم. دیگه نمیخوام ببینمت. نمیخوام چیزی که بین ما بوده به گوش خانواده شوهرم برسه. خانواده شوهر؟ آره، من تصمیم گرفتم ازدواج کنم. با تمام اختیاراتمو به مامانم دادم. نمیخوام جایی زندگی کنم که شما باشین. زویا، تو بهترین دوستمی. برای همین من اصرار دارم که چی بشه زینب؟ کاش به جای اینکه اصرار کنی یکم منو درک میکردی. من چون درکت میکنم دارم اصرار میکنم. تو جامعه ای که ما زندگی میکنیم زویا، زن مطلقه اصلا جایگاه احترام نداره. تو چی فکر میکنی؟ که من این کارا رو از روی علاقه انجام میدم؟ دیگه باید چه کار کنم؟ نمیدونی که من چقدر درد و رنج رو دارم تحمل میکنم. اما اشر که تا حالا هیچ وقت اذیتت نکرده که تو اینجوری بخوای از درون درد بکشی یا اذیت بشی. خب من باید چی کار کنم؟ با کسی کنار بیام که قلبش مال من نیست؟ ببین زویا، بعد ازدواج باید گاهی اوقات آشتی کنی و کنار بیای. اگه این دفعه رو تو بگذری چی میشه؟ زویا، نکنه تو داری به چیزای دیگه هم فکر میکنی؟ به چی باید فکر کنم زینب؟ مگه برام چی مونده که فکر کنم؟